4 دهه از عمر انقلاب اسلامی ایران گذشت. در دهه 4 بود که مبحثی به نام دولت اسلامی و موانع تحقق اون در جامعه مطرح شد. مقام معظم رهبری در یکی از فرمایشاتشون در گام‌های انقلاب اسلامی عنوان می‌کنند که ما قبل از ایجاد جامعه اسلامی و دستیابی به تمدن نوین اسلامی باید دولتمون اسلامی بشه، اما در این موضوع عقب‌ماندگی‌هایی وجود داره و این عقب‌ماندگی تاریخی نیاز به یک اصلاح سریع داره. گام دوم انقلاب اسلامی الزام این کار رو برای ما بیشتر می‌کنه. با این روش سیستم‌های اداری بعضاً کهنه و فرسوده مطمئناً ما رسیدن به آرمان‌ها و ایدئال‌های یک ایران قوی و یک اسلام سرفراز به عنوان دین آخر که راه سعادت دنیوی و اخروی بشر رو فراهم می‌کنه مقداری سخت به نظر می‌رسه. اون چیزی که مشخص هست سیستم اداری کشور ما درگیر موضوعاتی است که خودش رو نمی‌تونه همگام کنه با حرکت‌های دگرگون شونده انقلاب اسلامی. این رو به عنوان نظام بوروکراسی یا نظام دیوان سالاری ما میتونیم نام ببریم. نظام پادشاهی 2500 سالی که ما پشت سر گذاشتیم یک مقطع تاریخی مهم در اون وجود داره که اگر به ثمر مینشست شاید نتایجی بهتر از این و زودتر از این ما به دست می آوردیم. اون مقطع انقلاب مشروطه بود. سال 1285 شمسی امکان دخالت مردم در امورات حاکمیت، تمرکز زدایی از حاکمیت، عبور از نظام پادشاهی که به دنبال تمرکز قدرت در خودش بود رو در ذهنها فراهم کرد. شواهد قرائن اون هم ایجاد شد، ایجاد احزاب، فعالیت گروه‌های مختلف مردمی، ایجاد نهادهای مدنی، نمونه‌های متعدد از اون رو در تاریخ ما داریم. اما این حرکت آزادی طلبانه و تلاش برای استقرار قانون به جای استبداد در اسفند ماه 1299 با واقعه کودتا عملاً ناکام موند. ناکامی انقلاب مشروطه در دستیابی به اهدافش موجی از ناآرامی و هرج و مرج رو در کشور ایجاد کرد و نتیجه اون علیرغم همه خیرخواهی‌هایی که توسط رهبرانش مبنی بر ثبات در پایتخت و در ولایات بود به نتیجه نرسید. کودتای 3 اسفند 1299 به عنوان یک حرکت اقتدارگرایانه زمینه محو دستاوردهای انقلاب مشروطه رو در کشور ایجاد کرد و در سال 1304 با تاجگذاری رضاشاه عملاً تیر خراس بر دموکراسی نوپای مشروطه شلیک شد. اما دولت رضاشاه به عنوان نتیجه مبارزات دوران پس از انقلاب مشروطه فصل تازه‌ای رو در تاریخ سیاسی ایران در ایجاد تمرکز در منابع قدرت باز کرد. رضاشاه با متمرکز ساختن منابع و ابزارهای قدرت ایجاد وحدت ملی، تأسیس ارتش مدرن، تضعیف مراکز قدرت پراکنده، اسکان اجباری و متمرکز کردن منابع اداری و مالی عملاً یک دولت مطلقه مدرن رو پیگیری می‌کرد. این حکومت شیوای اعمال قدرت خودسرانه و خودکامه رو به سبک حکام گذشته پیش می‌برد، اما برخلاف حکومت‌های قدیم با تمرکز بخشیدن به منابع قدرت برای نخستین بار بود که در کشور ما ساخت دولت متمرکز رو پیگیری کرد و این تمرکز تمام ابعاد رو در بر می‌گرفت. چیزی به عنوان تفکیک قوا معنا نداشت. مجلس بر اساس فرمایشات پادشاه باید شکل می‌گرفت. 2 اقدام مهم رضاخان ایجاد ارتش مدرن مقتدر برای مقابله با جریان‌های مردمی بود و دومین اتفاقی که در این دوره رقم خورد دیوان سالاری رضاخانی بود که در طی اون تمامی امورات ملک و مملکت و مردم در پیرامون پادشاه باید تعریف میشد. لذا تعداد زیادی کارمند که بر اساس برآوردهای تاریخی حدود 90,000 کارمند حقوقی‌گیر بود به نظام اداری ایران افزوده شد. تمامی اختیارات ایالات و ولایات گرفته شد و حکام در سرزمین کشور مجبور بودند تمامی برنامه‌های قدرت متمرکز رو اجرا کنند. طبیعی است که در کشوری با عرض و طول وسیع، وسعت بسیار زیاد، در کشور ایران جغرافیای متنوع، نوع برخورد حکومت اقتدارگرا ایجاب می‌کرد که افراد در پیرامون پادشاه قرار بگیرند، دستورالعمل‌ها و مقررات دقیقاً بر اساس نظرات پادشاه تدوین بشه و هیچ گونه اختیاری
برای تصمیم گیری در قانونگذاری، در اجرا و در قضاوت در اختیار مردم نباشه. ماحصل گذشت 1305 از زمان استقرار رضا شاه و در ادامه اون پهلوی دوم، نتیجه اون این شد که دیوان سالاری پیچیده و متمرکز در کشور ما حاکم شد. این پیچیدگی و تمرکز به نحوی هست که با گذشت قریب نیم قرن از انقلاب اسلامی هنوز موفق نشدیم از چنبره این دیوان سالاری عبور کنیم و به همین دلیل هم هست که وقتی به آرمان‌ها و ایدئال‌هامون نگاه می‌کنیم در مرحله اجرا موانع و مشکلاتی به وجود میاد و به نظر میرسه راهی غیر از این وجود نداره که با جرأت انقلابی این دیوان سالاری رضاخانی دیوارهاش فرو بریزه و با قانونگذاری صحیح، منعطف، بروز و بر مبنای توسعه متوازن همه مناطق کشور و اعتماد به مردم، خصوصا نسل جوان، این تغییرات رو بتونیم اجرا کنیم. شاید این نوع تغییر رو به دلیل اینکه نیاز فوری و اضطراری است و از طرف دیگه باید از چارچوب‌های منسوخ شده کهنه عبور کرد، به عنوان انقلاب اداری قلمداد کرد و این یک جرأت انقلابی نیاز داره و امیدواریم که در کشور ما این اتفاق رقم بخوره. تحول در نظام اداری به نحو شکلگیری یک نظام اداری کارآمد، به نحوی که اگر یک سرمایه گذار وارد کشور میشه میخواد سرمایه گذاری کنه، یک کارآفرین میخواد کارآفرینی کنه، این پیچیدگی نظام اداری او رو پشیمان نکنه از کارآفرینی، از سرمایه گذاری. کجا میخوای بری؟ ولی فلانی، من الان یه زنگی بهش میزنم. آقا، زنگ زدن معناش یعنی یک نظام اداری ناسالم. زنگ بزنم یعنی چه؟ من با فلانی تماس بگیرم یعنی چی؟ یعنی روابط ناسالم در اداره. باید نظام اداری ما اونقدر کارآمد باشه که وقتی هر کس، هر شهروند از هر کجا با هر زبان آمد وارد نظام اداری شد، نظام اداری پاسخگو وجود داشته باشه، احساس مسئولیت بکنه.